شدن. اولا ملی مثلا جریان ها و افرادش خوب ثابت بودن در طول 23 سال گذشته، همشون در حقیقت ثابت بودن در جایگاه خودشون. اما در این یک رو به قردی که ازش صحبت هست، حداقل 5 نسل دانشجویی جابجا شدن. اگر هر نسل دانشجویی رو حیاتش رو 5 سال تلقی کنید، 4-5 جابجایی صورت گرفت. در هر جابجایی به طور طبیعی تحولات فکری صورت می گیره. اما مستقل از این سیال بودن دانشگاه و اینکه محل آمد و رفت و محل اسکان نیست، نکته دیگه‌ای که هست در حقیقت تحولات درونی خود انجمن‌ها و ترکیب وحدت. آن زمان در حقیقت اتوریته روحانیت و رهبری و هژمونی روحانیت رو پذیرفته بودن، ولی الان نقطه مقابلش هست. نقطه مقابل در حقیقت هژمونی روحانیت هست. آن زمان روشنفکر و خودشون رو فرودست و روحانیت رو فرادست تلقی می‌کردن در عرصه تعامل و تبادل اجتماعی. الان به هیچ وجه در اون نقطه در حقیقت ذهنشون سیر نمی کنه. مسئله دیگه تغییر آموزه هاشونه. اون موقع آموزه هاشون در حقیقت آموزه هایی بود که مشخصا متأثر از مرحوم مطهری بود و بخشی از آموزش های سیاسی و اعتقادیشون روحانزه های خمینی می گرفتن. اما الان در حقیقت بچه های جدید بس به اینترنت هست آموزش از داخل خمینی می گرفتن. من فقط دارم مقایسه میکنم. اون موقع در حقیقت آموزش دهندگانشون تیم فکری خاصی بودن. تو این سیر آقای دکتر سروش که ابتدا در همون آموزش ها مشارکت داشتن در دهه 60، آقای دکتر سروش در دهه 60 در آموزش های رسمی مشارکت داشتن به اندامان های اسلامی و دفتر تحکیم و افتر و از اولین مدرسان در حقیقت دانشگاه در به مدرس هم. اما در فاز بعدی حیات فکری ایشون ما شاهد بودیم که این نقش رو ایفا کردن که بند در حقیقت ذهنی بچه ها رو از تئوری رسمی ولایت فقیه که تئوری حاکم بود شل کردن و مجموعه فعالان انجمن اسلامی رو تا حدودی از دوران شیفتگی به دوران عقلانیت سیر دادن. اینکه آموزه ها تغییر کرد، الان در درون هم در حقیقت نیروی فکری وجود نداره که در موضع آموزش دهنده نسل جدید باشه. این نسلش که خودشون خودکفا از این طرف اون طرف ارتضاع فکری میکنن. لذا